رسول الله علیه السلام می‌فرمایند بر این سه چیز قسم می‌خورم: اینکه مال شخص با صدقه کم نمی شود و اینکه شخصی نیست که مورد ظلم قرار گیرد و بر آن صبر کند و ببخشد مگر اینکه الله به عزت او بیفزاید. و اینکه بنده‌ای نیست که در گدایی را باز کند مگر اینکه الله در فقر را بر او بگشاید.